بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه، اما بعد. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز محترم میتونید که سوالات خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد و دستاندرکاران ما اون رو انشالله برایتون زیرنویس خواهند کرد، پیامتون ارسال بدارید تا انشالله در برنامه بعدی ما به اون بپردازیم. سوالاتی هم اکنون بر حال روی میز چیده شده و که ما به اونها میپردازیم. اولین سوالمون اینه که کسی که فوت کنه و حج نکرده و در صورتی که توانایی هم داشته، آیا میشه به جای اون حج کرد یا نه و آیا اون حج اون فایده میرسونه یا نه؟ لطفا برای ما توضیح بدین. ببینید، حج رکنی از ارکان اسلامه. خداوند عزوجل میفرماید که ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. برای خداوند نوشته شده از طرف خداوند برای مردم که حج را برای خدا انجام بدن و اونهایی که طبعا توانایی دارن. رسول الله صلی الله علیه و سلم صحبت میکرد و بیان میفرمودن ارکان اسلام که فرمودن و حج واجب هست یا فرض هم بگیم و فرض هست برای شما. یکی از صحابه بنان میشه که میگه که فی کل عام یا رسول الله، آیا در هر سال ما باید انجام بدیم؟ رسول الله به هر حال ساکت میمونن و 3 بار رسول الله میفرماید که نه، بلکه 1 بار. بعد توصیه میکنن که به هر حال زیاد استفسار نکنن که چه بسا امری رو واجب بشه در صورتی که درش به هر حال آسانی بوده. این امر که حالا ایشون استطاعت داشتن، برادرمون می نویسه و یا خواهرمون نوشته. ببینید، یک استطاعت یک امری است که خود انسان میدونه حالا چه عواملی باعث شده که حجش رو به تأخیر بندازه و استطاعت داره یا نداره. حکم کردن بر دیگران که شما استطاعت دارین باید برین حج، من فکر کنم یک نوع تعدی هست، یک نوع تجاوز از حد هست. زیرا که درسته که ایشون پولدار هستن، درسته که به هر حال ایشون توانایی مالی شاید از نظر من و از نظر شما، از دیدگاه من و شما داشته باشن، اما علل و عوامل دیگری هم وجود داره که شاید من و شما ازش سر در نیاریم که بگیم حالا حجش ایشون مستطیع بودن یا نبودن. ببینید، تمام چیزها جز استطاعت هست. مال جز استطاعت هست، این که ایشون توانایی رفتن داشته باشن جز استطاعت، این که زمان گنجایش رسیدن ایشون به حج داشته باشه جز استطاعت هست. حتی علما و فقها امنیت طریق رو، امنیت راه رو به هر حال به حساب آوردن جز استطاعت هست. امروزه به هر حال ویزه نمیدن، موافقت نمیشه، همه اینها، معذرت میخوام، همه اینها جز چیه؟ جز استطاعته که حالا استطاعت میگیم حج براش واجب میشه یا نمیشه. پس من دارم فقط از این امر میگم که ایشون میفرمایند، در سوالشون میفرمایند که و ایشون استطاعت داشتن ولی نکردن. خب حالا بگیم که ایشون از نظر مالی مشکلی نداشتن که حج انجام بدن، اما به هر حال میسر نشده براش، یعنی که تقدیر نشده براش. معذرت میخوام. پس این که ما چون نحوی سوال داره مثل این که داریم متهم میکنیم فرد رو که میتونسته و انجام نداده. حالا ما سوال رو به هر حال جواب میدیم. اینکه ببینید، حج وقتی که انسان از هر نظر استطاعت داشته باشه، حالا براش واجب است که در اون سال انجام بده یا اینکه حق داره به تأخیر بندازه، بین علما خلاف هست. نزد شافعی ها اینه که لازم نیست، ایشون میتونن حال امسال نشد سال بعد چیکار کنه؟ حجش رو انجام بده. ایشون تا زمانی که استطاعت دارن الان براش واجب میشه. اما اینکه الان امسال انجام بده
نه این واجبش نیست، میتونه سال بعد انجام بده. مثل وقت ظهر اذان داد، حالا وقت اذان دیگه، من و شما که الان زنده هستیم و اذان از ظهرم داده شده، الان برای ما نماز واجبه. اما الان برات واجبه که اقامه کنی یا اینکه میتونی 1 ساعت بعدم بخونی؟ میتونی 1 ساعت بعدم بخونی، درسته؟ و حالا در این مدت تا قبل از عصر در هر ساعت و دقایقی شما این نماز رو بخونید، نمازتون چیه؟ ادا شده و واجب رو چی ادا کردین، به عنوان قضا براتون محسوب نمیشه. همچنین حج به اتفاق علما اگر سالی که استطاعت داشتن هیچ موانعی هم وجود نداشته باشه نره حج، سال بعدش بخواد یا 2 سال بعدش بره، به اتفاق این حجش ادا هست و قضا نیست. معناش چیه؟ معناش که در هر سالی انجام بده در همون زمانش انجام واقع شده، درسته؟ کسی نگفته که چون استطاعت امسال داشته حالا نرفته سال بعدش اگه بخواد انجام بده میشه قضا. نه، کسی این حرف رو نزده. و همچنین دلیل میگیرن که حج به هر حال قبل از فتح مکه به هر حال سال 8 میگن که واجب شده و رسول الله صلی الله علیه و سلم صام عام الوداع دیگه حج کردن، درسته؟ 3 سال یا 4 سال بعد از واجب. پس اگر واجب می بود رسول الله صلی الله علیه و سلم با وجود اینکه تمکین هم داشتن، یعنی فتح شده بود مکه، موانعی هم وجود نداشت براشون، دلیل نه رسول الله صلی الله علیه و سلم خودشون بهتر میدونستن که طبعا موانع وجود داره یا نه، اما به هر حال استدلال این صورت هست که رسول همون سال حج رو چیکار انجام نداده یا سال بعدش انجام نداده، بلکه حالا آخرین سال رو انجام داد، که دلالت بر این داره که چی فوریت نداره، بلکه به هر حال تا زمانی که میدونه و استطاعت داره میتونه انجام بده. اما همینا گفتن که فرمودن که اگر احساس خطر کنه یا میدونه که الان داره پیری بهش دست میده یا یک بیماری داره میاد، به هر حال مقدمه بیماری داره براش میاد که فکر میکنه اون رو از پای در میاره، به عنوان مثال میگه الان دیگه واجبش هست که هر چه سریعتر چیکار کنه؟ حجش رو انجام بده. اما در مقابل حالا مذاهب شافعی مذاهب دیگری هم هستن یا جمهور هستن که میفرمایند حج به مجرد اینکه استطاعت کامل شد و توان حج کردن بعد موانعی وجود نداشته باشه، حالا حج میبایستی انجام بدن، سریع انجام بده و الا طبعا گناه براش نوشته میشه. حال در این زمان اگر فوت کنه بر اساس این دو رأی، امام شافعی اینها که صاحب قول اول بودن که میگه که لازم نیست فوریت در همون انجام بده، فوری انجام بده، میگه حالا اگر وقت فوت کرد هر زمانی که فوت کنه از مال و دارایی این میبایستی مخارج حج چیه؟ اخراج بشه و کسی به جای اون حج کنه، این لازم میشه. در بازم افرادی فرمودن که نه، اگر وصیت کرده باشه که به هر حال من حج برام واجب هست والا از مالم بره کسی حج کنه، وصیت کرده از اون ثلث مالی که حق صدقه داره، حق وصیت داره، از اون قسمت به هر حال این مخارج حج گرفته میشه و به کسی پرداخت میشه تا براش چیه؟ حج کنن. امید هست که به هر حال مقبول واقع بشه و براش حج به حساب بیاد. طبعا باز گروهی که باز اجازه دادن به جاش حج کنن فرمودن که مطلقاً هر زمانی که به هر حال فوت کنه میبایستی از اموال این چیه؟ حج. بعضی گفتن که نه، به هیچ عنوان تا وصیت نکنه، اگر وصیت کرده باشه از اموالش گرفته میشه برای حج، و اگر وصیت نکرده باشه به هیچ عنوان کسی حق نداره از این مال برداشت کنه و برای حج اون. چرا؟ زیرا که الان مال دیگه نقل شده به ورثه. این ورثه هستن که میباید این تصمیم بگیرن. ورثه هم همه هستن، یک نفر نیست، درسته؟ و ظاهرا اینطوره دیگه، مال نقل پیدا کرده به دیگران. کسی که در حیات خودش حاضر نشده از اموال خودش برای خودش و برای آینده خودش، برای دین و عقیده خودش خرج کنه، خب دیگه انتظاری هم نباید داشته باشه که افرادهای بعد از ایشون بیان و بخوان برای او خرج کنن. غیر قابل، اصلا عقل این رو خیلی کم میپذیره که خودت حاضر نباشی برای خودت خرج کنی، ها بخواد دیگران برای شما خرج کنن. اما در قولی در مذهب حنابله هست و رأی بعضی از معاصرین هست رحمهم الله جمیعا، اینکه
کسی که برای خودش حج نکرده و میتونسته حج کنه، هیچ موانعی هم وجود نداشته، نه مالی نه صحی نه امنی، از هر نظر، حالا ایشون این کار رو انجام ندادن، ایشون قیام نکردن برای ادای این واجب و این امر. حالا اینها اگر تمام مالش هم خرج کنن براش حج کنن، حجش پذیرفتنی نیست براش، هیچ فایده براش نداره. چرا؟ میگه که زیرا که این خودش واجبی رو ادا نکرده. حالا میخواید مثل نماز، نماز نخونده در طول حیاتش، حالا شما کسی بخواد حالا در روز به هر حال ساعت‌ها بیسته به نماز برای ایشون، خب براش فایده نداره، اون خودش میبایستی این واجب رو به جا می آورد. کسی اصلا روزی نمیگرفته اصلا، حالا شما میخواید براش روزی بگیرین پس این قابل قبول نیست و این صحیح نیست. و شاید هم این از این اگر بر این اساس باشه، یعنی کسی که حالا حج نکرده و تصمیمم نداشته و موانعی هم وجود نداشته اما حج انجام نداده، حالا دیگه نباید این انتظار داشته باشه که افرادهایی بخوان براش چیکار کنن، این عبادت رو براش چی به جا بیارن. حالا امیدوارم که به هر حال جواب سوال داده باشیم. بهتره که پس اگر بخوایم خلاصه کنیم، بهتره که انسان خودش در زمان خودش در حیات خودش این فرض رو به جا بیاره و این رکن رو به جا بیاره تا اینکه انتظاری نداشته باشه کسی براش انجام بده. حالا اگر که موانعی به هر حال واقع شده، این که تصمیم داشتن اما عمرش وفاداری نکرد، خب سعی کنه که وصیت کنه، سعی کنه که به هر حال بیان کنه که حج براش انجام بدن تا اینکه این واجب براش به جا بیاد. امیدوارم که طبعا این واجب براش به جا بیاد و قبول و پذیرفته بشه براش. سوال بعدی ما این که برادر میفرماید مشعور اینی که نماز قیام یا تهجد بعد از نماز عشا میخونن یا نزدیکای فجر، یعنی تا طول فجر وقت داره، در صورتی که ما میبینیم که روزه میگه اول شب خب دیگه وقتش تمام شده، یعنی با اذان مغرب. حالا چرا نماز قیام بعد از نماز مغرب نیست؟ یا این که واقعا بعد از نماز مغرب هست ولی من بعد متوجه شدم، یعنی نماز قیام رو میشود بعد از مغرب قبل از نماز عشا خوند. بله، ایشون ظاهرا در وقت نماز قیام و وقت نماز تهجد دارن سوال میکنن که وقت حقیقی این دو نماز یا این نماز تهجد و نماز قیام، هرچی میخواد حالا اسمش بذاریم، کی هست؟ طبعا در آیات بهش اشاره شده و در احادیث اومده که خداوند عزوجل میفرمایند بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان ربک یعلم انک تقوم ادنى من ثلثی اللیل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. این که پروردگارت میدوند که شما کمتر از 2/3 از شب یا از نصف شب یا 1/3 از شب برمیخیزید و نمازتون رو میخونید و همچنین گروهی از افرادهایی که با شما هستند. یعنی نماز شبتون که میخونید کی هست؟ زمانی که 2/3 شب مثلا گذشته باشه، نزدیک 2/3 شب یا نصفش یا 1/3. یعنی وقت رو چیکار کرده؟ بیان میکنه که از شب هست. این معمولا 2/3 و 1/3 و نیمه معمولا دیگه میدونید بعد از نماز عشا است، دیگه قبل از نماز عشا نیست. در حدیثی که امام احمد روایت فرمودند که روایت کردند که میفرمایند رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث در حال که امام البانی اون رو صحیح دونسته، میفرماید ان الله زادکم صلاة و هی الوتر فصلوها فيما بين صلاة العشاء الى صلاة الفجر. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه رو به همین مطلب میپردازیم. لا اله الا الله لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به مطلبی که دنبال میکردیم که نماز قیام شب یا نماز تهجد وقتش از چه زمانی است، با وجودی که برادرمون به هر حال یا سوال کننده ما ایشون شک داشتن که
شب اگر باشه، نماز شب اگر باشه، خب از مغرب میباید شروع بشه. چرا میگیم از بعد از نماز عشا؟ یعنی مثل که قبل از نماز عشا درست نیست نماز تهجد خونده بشه. گفتیم که در یک حدیثی است که رسول الله فرمودند که ان الله زادکم صلاة و هی صلاة الوتر او هی الوتر فصلوها فيما بين صلاة العشاء و الى صلاة الفجر او كما قال صلی الله علیه و سلم. امام آلبانی اون رو صحیح دونستن در ارواح الغلیل. میفرمایند که خداوند یک نماز دیگری براتون نوشته و اون نماز وتر هست و اون رو به جا بیارید که وقتش بعد از نماز عشا تا نماز فجر هست. یعنی در این وقت هر وقت به شما به جا بیارید درسته. میدونید که نماز وتر آخرین نمازی است که انسان به هر حال میخونه، یعنی بعد از نماز قیام شبش، بعد از نماز تهجدش میخونه، آخرین نماز است و وقتش چیکار میکنه؟ بیان میکنه که بعد از نماز عشا تا نماز فجر وقت داره. پس بازم از این استنباط میشه که نماز تهجد و از همون آیه که ذکر شد که نماز تهجد وقتش کی هست؟ از نماز عشاست تا نماز فجر، قبل از فجر. و این رأی جمهور علما و از اهل علم و از معاصرین بر اینن که سوال شده که نمازشون از امام احمد سوال شده و از دیگر بزرگان که نماز تهجد وقتش کی هست، میشون میفرمایند از بین نماز عشا تا نماز فجر وقتش هست که انسان بخونه. حالا تهجد یا قیام این بر اثر انامش که فرق میکنه. اگر فقها گفتن که اگر انسان با مشقت و سختی بخواد بخونه، یعنی اینکه خوابیده باشه و بعد بلند بشه بخواد نمازش بخونه، طبعا حالا سختیش بیشتر دیگه. این میگه که از جهد است، از سختی است، تهجد اسمش نام میگیره. و اگر کسی کلا شب بیدار باشه و نخوابیده باشه و نمازش بخونه، یا اینکه قبل از که بخوابه نمازش بخونه، حالا میگه نماز قیام شب. حالا اگر بخوایم چیزی بهش اضافه کنیم، اون اینکه تعداد رکعاتی که نماز میخونه در حدیثی است که ام المؤمنین عایشه میفرمایند که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز قیامش از 8 رکعت بیشتر نبوده، با 3 رکعت وتر طبعا بهش اضافه میشده. پس تعداد نماز، یعنی نماز رکعاتش 8 رکعت است. بهترین نمازها معمولا اینه که 2 رکعت باشه نماز قیام. حالا اگر کسی 4 رکعت بخونه هم درست هست، حتی اگر با یک سلام هم بخونن بازم درسته. اما تا اینکه اشتباه پیش نیاد، اینکه اجر ثواب بیشتر داشته باشه، اینه که چیکار کنه؟ 2 رکعت بخونه و این افضل تره. ببینید خب درش نشست اضافی است دیگه، تشهد اضافی است، دعای اضافی است، همه اینها وقت بیشتری برده، در حالی که در مقابل اینها چیه؟ انسان اجر و ثواب میبره. و در سنن اومده باز که از روایت است از رسول الله صلی الله علیه و سلم مرفوع، یعنی از عبدالله بن عمرو بن العاص که مرفوعا از رسول الله نقل فرمود: افضل القيام قيام داود علیه السلام انه كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه او كما قال صلی الله علیه و سلم. بهترین نماز قیام حضرت داود بوده که چیکار میکرده؟ به این صورت میگه نماز میخونده که نصف شب رو به هر حال میخوابیدن، بعد بلند میشدن و یک سوم شب که باقی مونده چیکار میکرده؟ قیام میکرده. بعد یک ششمش هم دیگه بازم چیکار میکرده؟ میخوابید. رسول الله صلی الله علیه و سلم معمولا آخر شب در احادیثی که اومده و ام المؤمنین نقل میکنه صفت به هر حال قیام رسول الله صلی الله علیه و سلم، میفرماید که به هر حال قبل از فجرشون نمازشون رو میخوندن، بعد به هر حال دراز میکشیدن، روی پهلوی راست میخوابیدن و تا اینکه به هر حال فجر میشد، یعنی نماز اذان فجر میدادن. بعد که نمازشون تمام میشد، رسول الله در رو طرف راست میخوابیدن و بعدم بلند میشدن و نماز اقامه میشد و وارد مسجد میشدن. این باز میرسونه که معذرت میخوام که رسول الله صلی الله علیه و سلم باز نماز قیام شبش چیکار میکردن؟ و آخر شب میخوندن. آیا در مغرب، بین مغرب و عشا باز نمازی وجود داره؟ بعضی از علما به هر حال گفتن که از اونجا که جز شب هست میشه نماز تطوع خوند. یعنی اینطور نیست که فقط اکتفا بشه به 2 رکعت بعد از مغرب، نه. کسی بخواد نماز تطوع بخونه میتونه و اجازه هست و مانع ایجاد نمیکنه که نمازشو بخونه. بله، بریم به سوال بعدی ما. بله،
سوالی است که می‌فرماید سوال کننده ما، کسی که از وام گرفته باشه، از بانک مقروض باشه یا که از شخصی قرض گرفته باشه، فرق نمی‌کنه، این فوت کنه، خب حکمش چیست؟ خب ببین، یک سوال البته عمومی هست، حکمش چیست یعنی چی؟ اولا اگه مجبور بوده که خب قرض گرفته دیگه، مانع ایجاد نمی‌کنه، درسته؟ حکم چی؟ حکم قرض گرفتنش یا حالات میت چه حالاتی داره بعد از وفاتش قرض گرفته. اگه سوال به صورت عمومی باشه، خب ما نمیدونیم هدف ایشون، هدف سوال کننده چی است حقیقتش. حالا ببینید کسی که وام گرفته باشه میگه که خب وام گرفته و اگه مجبور بوده که وام بگیره، حالا برای امرار معاش خودش یا برای که خونی نداشته باشه، امرار وام مسکن گرفته بدون بهره طبعا، و یا از افرادی قرض گرفته، حالا فوت کرده، خب نیاز داشته قرض گرفته و مانعی هم نداره. و رسول الله صلی الله علیه و آله زمانی که وفات کردن ایشون به هر حال رهن گذاشته بودن بین یک یهودی زیرا که برای مصروفات و معیشت خودشون چیزی قرض گرفته بودن. اما اون چیزی که مهم هست این که حقوق ضایع نشه. اون کسی که قرض گرفته میبایستی حالا وصایایی داشته باشه، توصیه‌ای داشته باشه، رهنی گذاشته باشه تا حق صاحب مال ضایع نشه. حکم این از این نظر که ایشون وظیفه دارن، کسی که وام میگیره قرض میکنه، البته امروزا که دیگه حالا وام گرفتن یک مراحل قانونی داره، طی میشه، شهودی داره، ضمانتی داره، همه اینا وجود داره که حق ضایع نشه. اما عموما اگر از بین افراد باشه، باز مطلوبه که انسان چیکار کنه؟ یادداشت کنه، شاهد بگیره، تعیین کنه تا اینکه حقوق ضایع نشه. معمولا انسان وقتی که فوت کرد، اون چیزی که اموالی که به جا میذاره چند حق به اون به هر حال متعلقه. اولا مخارج خودش تا اینکه دفن بشه، حالا اگر که در جاهایی باشن که به پول انجام میدن، حالا شاید در مناطقی ما زندگی میکنیم به هر حال حیات زندگی رو میگذرونیم، این که الحمدلله مردمان چه متطوع هستن، همکاری میکنن به قصد اجر و ثواب این کار رو انجام میدن و کسی اصلا بحث پولی نمیکنه، بلکه اصلا فرد به هیچ عنوان پول رو اگر کسی بهش تعارف کنه نمیگیره. ببینید اون کسی که حالا قبر اون کسی که غسال هست میشوره، کسی که قبر به هر حال حفر میکنه و مسئله دیگه. و الله مخارج اینها میبایستی از اون مالی که به جا گذاشته باید خارج بشه، حتی اگر هم به صورت دین گرفته باشه. پس اون چیزی که متعلق به خودش هست تا اینکه دفن میشه حتما میبایستی از این مال خرج بشه اگر قرار باشه که پولی پرداخت بشه. اما قیمت طبعا برپا کردن ماتم و خیمه و این مسائل ها به هیچ عنوان از مال این نباید برداشت بشه، از مال این نباید برداشت بشه. حالا موضوع بحثمون نیست، البته فقط بشه اشاره کنیم. اگر کسی میخواد برپا کنه میبایستی از، اگر جزء میراث بر باشه میبایستی از مال خودش باشه، سهمیه خودش باشه نه از سهمی کسی دیگه. خب بعد از اینکه مخارج خودش هست میشه، اگر وصیت کرده باشه طبعا یا دینی داشته باشه طبعا دینش مقدم هست، دین ادا میشه و بعد وصیتی اگر غیر از دین باشه وصیتش هم چیکار میشه؟ هم به هر حال تا زمان که زیاد نباشه، از 1/3 گفتن کمتر باشه از اون چیزی که به جا گذاشته، اون هم چیکار میکنن؟ دفع میکنن. و اسلام برای این که حق دیگران پایمال نشه، حق اون کسی که بهش قرض داده پایمال نشه، اینجاست که اهمیت این امر رو بیان داشته که گفتن میت در اصل نفس المؤمن معلقه بدینه حتی یقضى عنه. نفس مؤمن معلق هست، یعنی انسان که فوت کنه دیگه معلق، یعنی نمیتونه وارد جنت بشه. حقوق دیگران اون رو مانع میشن از دخولش در جنت تا اینکه حق اونها ادا بشه، تا اینکه میراث بران. اهمیتش اینه. پس قرض ها معمولا میبایستی دین از مالی که وجود داره حتما پرداخت بشه. آخه دین اگر که عاجل هست، ما دین دو نوع داریم دیگه. یک نوع عاجل هست که وقتش رسیده میبایستی پرداخت بشه، یا اینکه قسط بندی شده که ماهونه معمولا مقدار چه کار میکنن؟
میبایست پرداخت بشه. اگر اون چیزی که عاجل هست میبایست پرداخت بشه که وجود داشته باشه، حتما میبایست چیکار کنن؟ میبایست پرداخت بشه تا اینکه مؤمن راحت باشه، هیچ موانعی از اینکه به نعمت و خوشی های آخروی برسه مانعی براش نباشه، باید این مانع برداشته بشه. اگر که قسط بندی شده باشه، این قسط بندی خب انشالله مانع نخواهد شد اگر به ورثه به قول قراردادهایی که اون میت بسته دارن عمل میکنن، سر ماه دارن میدن، امانتشون دارن پرداخت میکنن. اگر بشه همه یک جا بدن که فبه و نعمه. اما اگر ایشون حالا تجارتی داشتن، کاری دارن انجام میدن که از فواید اون داره برمیگردونه به طرف و اون شخص هم راضی هست و این هم دارن به وظیفه خودشون کار انجام میدن، ورثه دارن انجام میدن، وظیفه خودشون درست انجام میدن، پس امیدوار است که میت موانعی براش نباشه و این مشکل براش پیش نیاد، زیرا که دارن به حق وفا میکنن و به وعده ها دارن وفا میکنن و انشالله که مشکلی براش نیست. ببینید در وصیت این که آیا ورثه واجب هست که این کار انجام بدن؟ اگر اموال باشه و وصیت کرده باشه میت، بدون شک واجب اونهاست که این حق رو برگردونن به صاحب مال. این واجب اونهاست و هیچ احدی هم نمیتونه مانع بشه و به هیچ عنوان هیچ وارثی نمیتونه حق ادعا کنه، حق ارث کنه تا زمانی که دین وجود داشته باشه. میبایست دین مقدم بر حق ورثه میبایست حتما پرداخت بشه. پس اگر مال باشه، اما اگر هیچ مالی وجود نداشته باشه و ایشون وصیت کرده باشن که به جاش پرداخت بشه، یعنی وصیت کرده به میراثبران که به جاش چیکار کنن؟ پرداخت کنن و هیچ مالی هم وجود نداره، و اینجا براشون واجب نیست. خب چیزی نگذاشته که حالا بخواد اینها بخوان ادا کنن حقش رو، دینش رو پرداخت کنن. بله اگر زمینی داره، ملکی داره که به هر حال حالا این مونده به جا اما پول نقدینگی نداره، خب اونها براشون واجبه که این مال رو بفروشن و حق دین رو چکار کنن؟ ادا کنن. اما اگر هیچی نداشته باشه دیگه بر اونها واجب نیست. بر اونها واجب نیست. مستحب اگر بتونن این کار بکنن مستحبه، زیرا که به هر حال یک مؤمنین رو داره چکار کنن؟ از گناهی به هر حال یا خطاش رو دارن ازش میگیرن و اینها متحمل میشن. اما اگر نداشته باشه پس واجب نیست. میدونید که اهمیت دین تا این حد هست که رسول الله میفرماید، رسول الله هر وقت نماز میخوندن بر کسی میپرسیدن که آیا ایشون مدیون هستن یا مدیون نیستن. اگر مدیون بودن رسول الله صلی الله علیه و آله بر اون نماز نمیخوند تا اینکه فرد اون رو عهده‌دار میشد. میگفت این برای من بر عهده میگیرم. اینجا بود که دیگه نماز میخوند. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از این میان برنامه مطلب رو ادامه خواهیم داد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم. مطلبی که در حال ما دنبال میکردیم این بود که اگر فردی فوت کنه و مدیون باشه حکمش چی هست؟ میگیم که خلاصش اینه که ایشون اگر فوت کنن نمیتونن وارد جنت بشن، معلق هستن در آسایشی که میبایستی به هر حال مؤمن داشته باشه، نمیتونن برسن تا اینکه این مبلغ رو و این دین رو ادا بشه، حق دیگران پرداخت بشه. آیا هر نفسی، هر مؤمنی که فوت کنه، ولو اینکه هر حال قرض یا وامش از روی اجبارم که باشه برای حالا مخارج معیشتیشون باشه، همینم این امر هست یا نه؟ آیا مانعی میشه براش؟ اتفاقا امام ابن عبدالبر رحمه الله میفرماید که معذرت میخوام، اگر میت قرض گرفته باشه تا اینکه حالا زندگی خودشو به هر حال بچرخونه، یعنی نیاز داشته باشه و نه برای حالا رفاه، نه برای
خوشگذرانی نیازمند بوده که این کارو بکنه. اگر چنین چیزی باشه امید هست که ایشون شامل این وعید نشن، اینطور نباشه که نفسش معلق باشه تا اینکه ازش ادا بشه. زیرا که ما احادیثی داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که همچنین که امام بخاری روایت فرمودن آوردن من اخذ اموال الناس یرید اداءها ادى الله عنه، کسی که مال مردم بگیره این قرض کنه از مردم و قصد پرداخت اون داشته باشه، خداوند به جای او پرداخت خواهد کرد. یعنی اگر فوت کنه نتونه بپردازه، خداوند چیه متحمل میشه و این رو براش میپردازه. اما کسی که و من اخذها یرید اتلافها اتلفه الله علیه، کسی که برداره قصد پرداخت نداشته باشه بخواد اون رو تلف کنه و خداوند اون رو چیه تلف خواهد کرد. پس این میرسونه که قرض گرفتن اگر اجبار باشه، یعنی برای نیازهای فردی باشه در دنیا و برای زندگی، مثل میخواد حالا خونه نداره برای خونه ساختنش، حتی برای خورد و خوراک و معیشت و نفقه فرزندان و عیال و اینا، خب پس این اجبار داره که بگیره. اینجاست که امید هست، ایشون میفرمایند که امید هست ایشون شامل حال این نشه. همچنین این رأی شیخ عبدالعظیم باز رحمه الله و شیخ عثیمین رحمهم الله از فقهای معاصرین ما اینه که ایشون این افراد شامل این وعید نخواهند شد. یعنی کسانی که مجبور بودن قرض بگیرن و فوت کردن و هیچ اراده بدی هم نداشتن که اون رو پرداخت نکنن. پس اینجاست که خداوند در حال متحمل خواهد شد و اونها رو چیه پرداخت خواهد کرد. سوال جالبی است که کارمند هستم، سوال کننده میفرماید من کارمند هستم، حقوق مانعی دارم که معمولا تا آخر ماه برام نمیمونه، چیزی باقی نمیمونه. شنیدم که گفتن زکات حقوق ماهیانه میبایستی پرداخت بشه و این چگونه هست من نمیدونم، لطفاً برام توضیح بدین. چشم. سوال جالبیه. میگه که ایشون کارمند هستن، برای حقوق میگیرن، حقوق بگیر هستن. ایشون شنیدن که اینا که کارمند هستن میبایستی زکاتشون رو بپردازن. زکات چی؟ زکات حقوق ماهیانه. ایشون میگن که من حقوقی هیچی برای ذخیره نمیذارم که نه، بلکه تا آخر ماه هم برام نمیرسونه. درسته؟ پس من چه کار کنم؟ این توضیح داره این همچین چیزی هست یا نه. ببینید زکات، اموالی که زکاتی هستن، بعضی از این اموال ها میبایستی دو شرط براش برآورد بشه، دو شرط براش وجود داشته باشه تا اینکه زکات درش واجب بشه. و بعضی از اموال ها هستن که فقط یک شرط لازم داره تا اینکه زکات لازم بشه. اون دو شرط، اموالی که دو شرط میبایستی داشته باشن، باید این دو چیز رو مراعات کرد. اولا نصاب هست، یعنی حد معینی که شریعت در نظر گرفته میبایستی به اون حد برسه اموال تا بگیم حالا میبایستی زکات درش جا بگیره. شرط دومی هم که میبایستی باشه همراه با شرط اول، یعنی اینکه ماه قمری 12 ماه ازش بگذره، یعنی یک سال قمری ازش بگذره. هرگاه مالی 12 ماه قمری ازش بگذره و از اول این ماه تا آخر این ماه این مبلغ به حد نصاب قیمت 85 گرم طلای خالص عیار 24 باشه، دیگه میبایستی زکاتش پرداخت بشه. اموالی هستن مانند حالا در حال زراعت اینها که زکاتش همراه با برداشت سال نداره، نصاب داره. اگر 5 اوسق باشه، یعنی 5 زنبیل حالا بار شتر بار هرچی میگن که علما به کیلو حساب کردن، حدود قریب 600 کیلو 595 کیلو اینقدر، یا 594 یا 596 به هر حال، زیرا که نصاب با کیلو نیست آخه، به هر حال کیل هست. پس گفتن که این حد اگه باشه چیه حالا مال زکاتی میشه. اما حقوق ماهیانه ما طبعا پوله،
درسته؟ میبایستی هم دو شرط داشته باشه، هم حول داشته باشه، یعنی 1 سال از بگذره و هم مقدارش باید به اون حد برسه. هم میبایستی به اون حد برسه تا اینکه چی بشه؟ زکات براش پرداخت بشه. حالا کسی که اصلا چیزی نداره، ذخیره نکرده تا به حال و الان که کارمند شده، هی میاد هی میره، تموم میشه، خب دیگه مورد بحث ما نیست، زیرا که از دو شرط هیچ کدوم نداره. خب زکاتی براش چیزی نمونده که بخواد زکاتشو بده، چیزی نیست که بخواد حالا حتی نه که سال ماه کاملا براش بگذره تا اینکه بتونه زکاتش ادا کنه، زکاتی نیست براش. اما کسانی که حقوق دارند و به هر حال ماهونه مقداری چیکار میکنن؟ ذخیره میکنن، در حساب میذارن تا اینکه برسه به مبلغی. وقتی که این مبلغی که جمع کردن، اگر افراد غیر از اون چیزی که مصرف میکنن، مبلغی که به هر حال ذخیره میکنند در حسابی، وقتی برسه به قیمت حالا 20 مثقال طلای خالص یا 85 گرم طلای خالص که امروزها شاید بشه حدود 50 میلیون تومان، بین 40 تا 50 45 تا 50 میلیون تومان امروزه در این تاریخ. البته حالا از همین مبلغ، از همین ماه به این مبلغ برسه، میگیم زکاتش حالا شروع شده، نه که باید ادا بشه، شروع شده. میباسی بر این مبلغ 1 سال قمری بگذره. حالا مسئله اینجاست که از زمانی که این کامل شده بعد از این که میاد، خب اون ماه بعد از تکامل، بعد از ماه بعدیش و ماه بعدیش و ماه بعدیش که به هر حال بهش اضافه میشه، میدونید که از عواید و فواید این مبلغی که به جا گذاشتین نیست، خیر از جای دیگر شما میارید، یعنی از حقوق میگیرید و میذارید روی این. درسته؟ فکر کنید این مبلغ بوده و داره بهش اضافه میشه تا 1 سال بعدش. حالا 1 سال بعدش از ماه رمضان شروع شده، ماه رمضان بعدی که در طول این مدت از این نصاب شما هم روش میگذاشتین دیگه، کم نمیشده، تا ماه رمضان بعدی زکات اون چیزی 1 سال ازش گذشته میبایستی بپردازید. درسته؟ بله. حالا شما مال شما یه مبلغی است که در ماه رمضان کامل شده، حد نصابش هست و اون چیز اضافه گذاشتین روش، هر ماه یک مقدار اضافه گذاشتین که سال ازش نگذشته. ماه شوال، درسته، چند ماه به هر حال ذوالقعده هست، ماه ذوالحجه است، هر ماه طبعا ماه امنام خودش کاملش میکنه، 12 ماهش کامل میکنه. درسته؟ اینی که برای انسان مشکله که بخواد هر ماه بخواد زکات حساب کنه، به زکات بده، زکات اون ماه رو بده، زکات اون ماه رو بده. خب زیرا که شما مبلغ دارید، یه حد زکاتی هست، در اصل زکاتی هست. درسته؟ مال شما دارید، این مقدار کمی که میاد که زکات نداره، با اون که دارید الان حساب کنید، پس مبلغی که الان تو دستت اومده میباید زکات این مقدار کم رو بپردازید نسبت به اصلی که دارین شما. درسته؟ ان شاءالله که متوجه شده باشین. چون شما در اصل مال دارین که زکاتی باشه، اون چیزی کمی که برات پیش میاد اونم زکات درش چیه؟ درش قرار میگیره. اگر هیچی نداشتید زکات نداشت، چون دارید باید زکات اینم بدید، اما این 1 سال ازش نگذشته. درسته؟ اینجاست که علما میگن شما اگرچه این مبلغ هنوز سال ازش نگذشته که میخواد تهیه بگیرید یا دارید، یا حقوقی که دارید میگیرید در حد زکاتی نیست، یا اینکه تا 1 ماه برات نمیمونه، یا اینکه اصلا نمیتونید چیزی توفیر کنید، چیزی بذارید، اما زکاتشو میبایستی بپردازید، زیرا که شما اموالی که زکاتی هست دارین تو حساب. درسته؟ پس میبایستی زکاتشو بپردازین. اینجاست که این فقها اشاره کردن، فرمودن که حقوقتون میبایستی زکاتش پرداخت بشه. چرا؟ چون شما در حساب در جای دیگه حسابی اموال زکاتی دارین و زکاتشو میپردازین. این چیزی که الان تو دستتون میاد در اصل فوایدی است که باید بذارید اون، اما شما خرج بکنید. پس اول زکاتشو بپردازین بعد خرج کنید. درسته؟ این از اینجا شاید میگن که حالا حقوقتون بپردازین. اما اگر کسی هیچی نداشته باشه، تو هیچ حسابی هم نداشته باشه، دیگه زکات نداره. حالا
برای اینکه شما راحت باشین، افراد راحت باشن، من و شما مشکلی برامون پیش نیاد که بخوام هر ماه حساب کنیم. آقا برای اینکه آسان باشه، یک آسانی باشه در کارمون و همچنین فقرا بهره ببرن، استفاده ببرن از اون مال زکات ما ما میتونیم همون رمضان که حساب کامل شده تا رمضان بعد، هر رمضان رو حساب کاملی که داریم چیه زکاتش بدیم و اون چیزی که هست تا رمضان بعدی. اگر چه ببینید اون چیزی که فکرت ماه شعبان روش گذاشتین، خب حالا یک ماه بیشتر نگذاشته که باعث 11 ماه دیگه بگذره تا اینکه این سالش کامل بشه. اما میگیم نه، شما امسال زکاتشو بدین، مثل اینکه شما چیه مقدما زکات پرداخت کردین. این هم برای شما راحت تره و هم برای اونها، برای فقرا یعنی. درسته؟ پس اینجاست که شما این کار راحت رو انتخاب میکنید که معمولاً اون چیزی که تو حساب هست و اون چیزی که در دست دارین تا به حال همین رو حساب میکنین و زکاتشو میدین، هرچند شرعاً هنوز زمان واجب نرسیده براتون، مانعی نداره. زکات واجبتون فقط اون مبلغی است که چیه تو حساب است. البته این تخصصی شاید یکم حالا گیج کننده باشه، اما افرادهایی که به هر حال مال دارن میخوان حساب کنن به نظرم متوجه شده باشن. زیاد به هر حال طولانی نکنیم، ظاهرا وقتمون هم کم هست و برمیگردیم به سوال آخرین سوالمون. اگر آیا این که میگن کسی در آینه اگر نگاه کنه باعث یک دعایی بخونه، آیا این صحیح هست یا نه؟ بعضی میگن دعا آوردن که اللهم کما حسنت خلقی، خب حسن خلقی، و این میارن و یا در روایت دیگر اللهم انت حسنت خلقی فحسن خلقی، اینا آوردن. اما عموما محدثین ما و علمای حدیث ما در این باب هیچ حدیثی رو نیافتن مگر اینکه اون یا موضوع هست یا راوی مجهول است، یعنی ضعیف هست و هیچ حدیثی حتی در مرحله حسنم نیومده و نیست. پس احادیثی که در این باره ذکر شده که هر کس در آینه نگاه کنه میبایستی ادعای بخونه یا این دعای مستحب هست، میگیم نه خیر، چنین چیزی نیست و این احادیث ها کلا ضعیف هست و منکر دونستن و صحیح نیست و گفتنش هم بر حسب اینکه این عبادت یا اینکه یک دستور هست، چنین چیزی این ادعا باطل هست و این صحت نداره و این کار اشتباهی است. ظاهرا ما یه دقیقه بیشتر نداریم. حال اگر وقت کافی کنه برادر میفرماید که من مبلغی در اختیار دارم که درش تجارت بذارم، در تجارت کنم و نصف فایده نصف باشه، یعنی 55 45 فرمودن. آیا من باید زکاتش رو بپردازم یا نه؟ این دو راه وجود داره. خیلی خلاصه بگم ظاهرا چون یه وقت بیشتر دقیقه بیشتر وقت نداریم. این که رأس المال با فایده سال که برسه باید حساب کرد کلا اگر درآمد داده باشه زکات همیشه را داده بشه، بعد شما فایده خودتون بگیرید. یا روش دوم این که شما فایده ها قسمت کنید، صاحب مال زکاتشو میده اما شما در حد زکاتی اگر نباشه زکاتش نمیدین. حالا اگر شد برنامه بعدی بیشتر توضیح خواهم داد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.